یک مدیتیشن بی‌نظیر و عالی در مورد ذهن‌کره برای شما آماده کردم. بعد از دیدن این مدیتیشن و کار با اون که 5 مرحله داره، شما میتونید بر ذهن‌کره تسلط پیدا کنید. میتونید امواج دریافتی ذهن‌کره شخصی خودتون رو پالایش کنید و اونهایی رو انتخاب کنید نگه دارید که به نفع شماست و امواج ذهنی که بد شما رو میخواد و برای شما مضر اونها رو پالایش کنید و حذف کنید. علاوه بر اون میتونید با شناخت ذهن‌کره شخصی و ذهن‌کره اشتراکی کره زمین میتونید نحوه کار ذهن‌کره رو متوجه بشید و بتونید به سادگی در این ذهن‌کره امواج ذهنیتون رو برای دیگران ارسال کنید. بله عزیزان، این مدیتیشن این قابلیت رو به شما میده. اگر مایلید که این مدیتیشن رو با من کار کنید، لطفاً تا پایان ویدیو با من همراه باشید. مطمئنم که این مدیتیشن رو اجرا کنم خیلی ها سوال میکنن ذهن‌کره چیه. پس قبل از اینکه وارد اجرای مدیتیشن بشم، اجازه بدید یک تحلیل خیلی ساده ای از ذهن‌کره به شما بدم تا بتونید متوجه بشید که ذهن‌کره چیه و چجوری میشه باهاش کار کرد. برای اینکه بتونید ذهن‌کره رو بشناسید، دو تا مثال بسیار ساده میزنم. عزیزان، فرض کنید داخل یک آکواریوم یا یه رودخونه یا یه دریا تعدادی ماهی دارن زندگی میکنن. حالا آکواریوم ساده تر تصورش، یک آکواریوم رو در نظر بگیرید که تعدادی ماهی دارن زندگی میکنن. در اطراف سر و بدن هر کدوم از ماهی‌ها یک حوزه آبی وجود داره که من بهش میگم آبکره. درون این آبکره ماهی‌ها میتونن اطلاعات ورودی از ماهی‌های دیگه از دنیای بیرون رو درک کنن و میتونن از درون این آبکره اطلاعاتی رو که میخوان به دیگران ارسال کنن. عزیزان، آبکره به همین سادگیه. یک ماهی رو در نظر بگیرید، در اطرافش یک حوزه شخصی وجود داره که چند سانتی متر از بدن ماهی ها فاصله داره. این به سادگی آبکره رو تشکیل میده. آبکره چه کاری میتونه بکنه؟ همون کاری که آب میتونه انجام بده. امواج آب میتونن ارتعاشات فیزیکی رو ارسال یا دریافت کنن، مثل صوت، مثل ارتعاشات صدا و هر ارتعاشات دیگه. هر کدوم از ماهی‌ها دور خودشون یک آبکره دارن و اما عزیزان، این آبکره ها که به هم بپیوندن آبکره اشتراکی این آکواریوم رو میسازن. حالا ما یک آکواریوم داریم با یک آبکره اشتراکی که تمام ماهی‌ها در اون شریکن و میتونن در اون به هم اطلاعات بدن و اطلاعات بگیرن. مثال دیگه ای که میشه زد هواکره هست. فرض کنید در یک قفس تعدادی پرنده و جانور وجود دارن. عزیزان، دور هر کدوم از این پرنده ها و جانوران یک حوزه هوا وجود داره که ما به اون میگیم هواکره. یعنی اطراف هر پرنده یا جانور به فاصله چند سانتی متر یک هواکره وجود داره. این هواکره چه کاری میتونه انجام بده؟ همون کاری که جریانهای هوا میتونن انجام بدن. میتونن ارتعاشات صوتی رو منتقل کنن، میتونن فشارهای هوا رو منتقل کنن و میتونن کارهایی رو کنن که جریانهای هوا میتونه انجام بده. هر کدام از جانوران پس یک هواکره شخصی دارن و هنگامی که همه پرنده ها و جانوران رو با هم در نظر میگیریم، از به هم پیوستن هواکره های شخصی هواکره اشتراکی قفس به وجود میاد که متعلق به تمام جانوران موجود در این قفس هستند. و عزیزان، اگر فراتر بریم
در دور تا دور کره زمین یک هواکره وجود داره، همون اتمسفر هست که میتونه اطلاعاتی رو منتقل کنه که جریانهای هوا میتونن منتقل کنن. پس این هواکره یا اتمسفر هواکره اشتراکی کلیه موجودات روی کره زمین هست. و اما در مورد ذهن هم یه همچین چیزی صدق میکنه. اطراف سر خودتون رو در نظر بگیرید به فاصله 1 وجب 25 سانتی متر. برد مفید امواج ذهنیه. البته بردش بیشتره، منتها برد مفیدش که بسیار موثره حدود 1 وجب هست. در اطراف مغز شما امواج ذهنی تراکم بسیار بالایی داره. چیکار میکنن این امواج ذهنی؟ اطلاعات ذهنی رو منتقل میکنن، یا اطلاعات رو دریافت میکنن یا ارسال میکنن. هر شخصی، هر جانوری، هر موجودی روی کره زمین ذهن کره مخصوص خودش رو داره و از به هم پیوستن تمام این ذهن کره های شخصی، ذهن کره انسان ها، جانوران، گیاهان، حتی ذهن کره جمادات، ذهن کره کل کره زمین به وجود میاد. پس اگر از این به بعد صحبت از ذهن کره کردیم، یک همچین چیزیه. یک لایه شفاف دور تا دور کره زمین در نظر بگیرید که از امواج متراکم ذهنی به وجود اومده و درون این ذهن کره امواج ذهنی ارسال یا دریافت میشن. ما صحبتمون از ذهن کره به یک همچین چیزی برمیخوره. حالا که ذهن کره رو شناختیم، میپردازیم به انجام مدیتیشن. این مدیتیشن فوق‌العاده است. فقط خوب گوش کنید ببینید نحوه اجراش چجوریه. مثل تمام مدیتیشن ها باید ابتدا وارد حالت مدیتیشن بشید. ما از 3 نفس عمیق استفاده میکنیم. 3 تا نفس عمیق میکشیم. حالت دم با 4 شماره یا 4 ثانیه. 2 ثانیه حبس دم میکنیم و 6 ثانیه بازدممون باید طول بکشه. این رو 3 بار تکرار میکنیم. هنگامی که این کار رو کردید وارد حالت مدیتیشن سبک میشید. بعد عزیزان باید ذهن کره خودتون رو در مرحله بعدی حس کنید، درک کنید. تمرکزتون رو ببرید روی ناحیه‌ای بین 2 ابرو. روی منطقه بین 2 ابرو تمرکزتون رو ببرید. چند ثانیه صبر کنید. بعد تمرکز رو ببرید داخل سرتون. حدوداً 5 سانتی متری داخل سرتون، وسط سرتون، تا به مرکز مغزتون برسید. روی این مرکز اندکی توقف کنید. ذهنتون رو حس کنید. تراکم امواج ذهنی رو حس کنید. حالا بذارید این مرکز گسترش پیدا کنه. تمام مغزتون رو در بر بگیره و اطراف مغزتون یک حباب تشکیل بشه به فاصله 1 وجب. حالا یک حباب داریم که همون ذهن کره شخصی شماست. روی این حداقل باید چند دقیقه تمرکز کنید تا خوب این ذهن کره رو و تراکم امواج ذهنی رو درک کنید. حالا به قسمت اصلی مدیتیشن میرسیم. در این قسمت ما 3 مرحله داریم. مرحله اول شارژ ذهن کره هست. مرحله دوم تثبیت امواج ذهنیه و مرحله سوم پالایش یا تصفیه ذهن کره است. برای منظور از نفس‌های عمیق استفاده می‌کنیم. به مرکز مغزتون یک نفس عمیق بکشید.
4 شماره احساس کنید امواج نورانی، امواج ذهنی از طبیعت، از درختها، از آسمان، از دریا، از کوهساران، امواج ذهنی پاک پاک دارن به سمت مرکز مغز شما وارد میشن و دارن ذهن کره شخصی شما رو شارژ میکنن. میتونید از رنگ‌های مختلف استفاده کنید، مثلا از رنگ آبی برای جذب یا جلب امواج آب و امواج آسمان، امواج ذهنی پاک و پالایش شده. یا میتونید از رنگ سبز برای جذب امواج ذهنی درخت‌ها استفاده کنید، یا از رنگ خاکی برای جذب امواج ذهنی کوهساران. در هنگامی که عمل دم رو انجام میدید، اون 4 ثانیه بذارید ذهن کره‌تون شارژ بشه. ببینید امواج ذهنی وارد ذهن کره میشن و داره ذهن کره شخصی شما رو شارژ میکنه. بعد وارد حبس دم میشید، اون 2 شماره‌ای که قرار حبس دم اتفاق میفته. در اون 2 شماره حالت تثبیت هست. بذارید این ذهن کره شما مانند یک کره طلایی بسیار درخشان تثبیت بشه. دیگه امواج ذهنی ورودی رو قطع کنید. بذارید امواج ذهن کره شما رو به یک حالت درخشان و شفاف تبدیل کنن. در این مرحله باید اون حاله شفاف و درخشان رو دور تا دور سرتون حس کنید. این مرحله تثبیته. و اما عزیزان وارد مرحله تصفیه یا پالایش میشیم. در این مرحله همزمان میشه با بازدم. عمل بازدم رو که انجام میدید، حس کنید که انرژی‌های منفی، باورهای غلط، افکار نادرست از درون سرتون، از درون این ذهن کره شخصیتون مثل امواج تیره و سیاه خارج میشن. با بازدم، با عمل بازدم، امواج سیاه از درون ذهن کره‌تون خارج میشه و ذهن کره‌تون رو پالایش میکنه، تصفیه میکنه. این رو به مدت 7 دقیقه الی 10 دقیقه مرتب تکرارش کنید. این معجزه میکنه. من امتحانش کردم، بارها و بارها امتحانش کردم. مدیتیشن ذهن کره مدیتیشنیه که واقعا به شما کمک میکنه ذهن کره‌تون رو درک کنید، تثبیتش کنید، درخشانش کنید و از شر امواج ذهنی نامرغوب، انرژی‌های منفی، افکار منفی راحت بشید. این رو انجام بدید و از نتایج اون لذت ببرید. از اینکه تا پایان ویدیو با من همراه بودید سپاسگزارم. تا دیداری دیگر، بدرود.